این تکه تاریک وسط این دو تکه درخشان که در تصاویر ماهواره‌ای شب کره زمین می‌بینین بیابونی بیاب و علف نیست. کره شمالیه و اون دو تکه درخشان هم کره جنوبی و چینن. کره شمالی با قطع کمک‌های کشورهای کمونیستی از اواسط دهه 90 دچار بحران شد و با تمام شدن سوخت نیروگاه‌ها وارد دوران تاریکی یا دارک ایج شد. اما همیشه اینطور نبوده. مردم کره شمالی روزایی رو به خاطر دارن که خیلی از کره جنوبی جلوتر بودن و وضعشون بهتر بود. پس چرا این اتفاق افتاد؟ چرا امروزه کره جنوبی با صنایعش دنیا رو فتح کرده اما از کره شمالی جز آزمایش موفقیت آمیز موشک قاره‌پیما و تهدید همسایه‌هاش به حمله نظامی چیز دیگه‌ای شنیده نمیشه؟ چی شد که سطح رفاه مردم تا این حد افت کرد که شبها باید تو تاریکی سر کنن و از قحطی و گرسنگی به خوردن علف و گوشت حیوانات مرده بیفتن؟ پاسخی ساده و در عین حال پیچیده به این سوالا اینه که مردم و سردمداران کره شمالی و جنوبی انتخاب کردند. اولی خودکفایی رو انتخاب کرد و پیشرفت نظامی رو در اولویت قرار داد، چون فکر میکرد دوران هنوز دوران قلدریه و با زور میشه همه چیز رو به دست آورد. اما دومی که میدونست تنها مزیت نسبیش کارگر ارزانه روی صادرات و رقابت با رقبای قدر در جهان تمرکز کرد و با سیاست‌های تشویقی باعث شد صنعت کره جنوبی در این رقابت دست بالا رو بگیره و موفق بشه و در کنارش پنجمین ارتش قدرتمند جهان هم داشته باشه، بدون اینکه رفاه مردمش رو قربانی جاه طلبی‌های نظامی بکنه. ما از این داستان چی یاد میگیریم؟ حدود 200 سال پیش عباس میرزای قاجار وقتی از ارتش روسیه شکست خورد سر همین دوراهی گیر کرد. ولی انتخاب اون راه اول بود. راهی که ملکم خان کمتر از نیم قرن بعد اشتباه بودنش رو گوشزد کرد. اما کسی گوش نداد. اونجا که نوشت: وقتی که قدرت روس دولت ایران را به توفق نظام عساکر فرنگ ملتفت ساخت، وزرای ما فی‌الفور بنای ترتیب افواج نظام را گذاشتند و هیچ نپرسیدند که این یک جزء دستگاه فرنگ چه نوع اجزای دیگر لازم دارد. در حالتی که هنوز ترکیب دستگاه دیوان و کل مراسم حکمرانی را از آیین جمشید و از بربری‌های سلاطین تاتار اخذ می‌کردند، متوقع بودند که لشکر ایران را به پایه عساکر فرنگ برسانند. مالیات را مثل چنگیزخان می‌گرفتند و افواج را می‌خواستند مثل ناپلئون مشق دهند. غافل از این بودند که قدرت عساکر فرنگ حاصل 1000 نوع دستگاه دیگر است که تا جمیع آنها را نقطه به نقطه اخذ نکنیم ممکن نخواهد بود که معنی لشکر فرنگ در ایران ظهور نماید. و در ادامه میگه آیین ترقی همه جا بالاتفاق حرکت میکند. یعنی باید همه چیز رو با هم رشد داد، نه فقط نیروی نظامی رو. اگه میخواید درباره کره شمالی بیشتر بدونید، پیشنهاد میکنم قسمت 21 پادکست اپیتون بوکس رو با عنوان افسوس نمیخوریم بشنویم. بسیار ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید با لایک و کامنت و معرفی به دوستانتون از کانال حمایت کنید و برای اطلاع از انتشار قسمت‌های بعدی حتما کانال رو سابسکرایب کنید.